سلام و شب و روزتون خوش. فعالان رشته تاریخ هنر وقتی نقد و بررسی یه تابلو نقاشی رو شروع میکنن، یکی از اولین گام‌هایی که برمی‌دارن فرمال انالیسیس یا تحلیل شکل ظاهری اثره. در این گام هدف محقق اینه که تمامی عناصر ظاهری حاضر در اثر رو شناسایی کنه و سعی کنه که تأثیر استفاده هنرمند از این عناصر رو در کل اثر مشخص کنه. مثلا در این تحلیل ظاهری نقاشی گیتار نواز پیر پیکاسو که یه محقق به اسم بروک میسن نوشته، مدتی رو رنگ بندی اثر تمرکز میشه و به آبی بودن اثر اشاره میشه که یه حس عبوس و غمزده‌ای رو منتقل میکنه. به این نکته اشاره میشه که گیتار توی این تصویر تنها چیزیه که یه رنگ زنده داره و شاید منظور نقاش این بوده که این گیتار تنها دلخوشی پیرمرد و تنها چیزیه که این پیرمرد رو زنده نگه داشته. این مدل بررسی یه اثر هنری تنها وقتی منطقیه که خالق اثر آزادی عمل کامل داشته و تمامی تصمیمات مربوط به اثر رو عمدن گرفته. در هنرهای جدید این آزادی کمتر و کمتر شده، چون هم تعداد عواملی که برای خلق یه اثر لازمن خیلی بیشتر از هنرهای کلاسیکه و هم هزینه ساخته مثلا یه فیلم سینمایی در برابر با یه تابلوی نقاشی خیلی بیشتره و محدودیت‌های مالی و زمانی و نیروی انسانی باعث میشن که یه اثر دقیقاً همونطوری که خالق اصلیش می‌خواسته از آب در نیاد. با این حال هنوز خیلی مهمه که ما بتونیم تصمیم‌هایی که برای ظاهر یه اثر هنری گرفته شدن رو شناسایی کنیم تا هم تناسب بین ظاهر و باطن یه اثر رو بهتر درک کنیم و هم بتونیم پیام‌های بالقوه‌ای که در ظاهر یه اثر پنهان شده رو استنتاج کنیم. اوکی، زیادی قلم سلام شد. تفکر عمیق بسه، بریم سر اصل مطلب. به ویدیوی سوم از سری ژانرهای بازی‌های من خوش اومدید. در این ویدیو ما برنامه داریم تمامی ژانرهایی رو نام ببریم که ظاهر بازی‌ها رو توصیف می‌کنن و با یکم جزئیات راجبشون صحبت کنیم. اگه ویدیوهای قبلی این سری رو تماشا نکردید، شاید بهتر باشه اونا رو اول ببینید تا با تعریفی که ما از ژانر کردیم و با ژانرهای داستانی بازی‌ها بیشتر آشنا بشید. و اگر هم قبلی‌ها رو تماشا کردید، خوشحالم که به این ویدیو هم رسیدید و هنوز صدای من خسته نشدید. ژانرهای ظاهری بازی‌ها توصیف کننده اولین ویژگی‌هایی هستن که وقتی یه بازیکن یه بازی رو برای اولین بار شروع می‌کنه، بلافاصله باهاشون مواجه میشه. نکته ویژه‌ای که شاید بشه برای ژانرهای ظاهری بازی‌ها مطرح کرد اینه که احتمال زیاد همه بازی‌ها حداقل به 3 ژانر ظاهری تعلق دارن. این 3 ژانر هر کدوم یکی از این 3 ویژگی رو توصیف می‌کنن: بعد بازی، دوربین بازی و سبک هنری بازی. از اینجا به بعد ما همه ژانرهایی که هر کدوم از این ویژگی‌ها رو توصیف می‌کنن رو مطرح می‌کنیم و یه خورده هر کدوم رو توضیح میدیم. بعد بازی این یکی از همه واضح‌تره و تعدادش هم کمتره. فقط یه نکته انحرافی داره. بعد بازی میتونه به 2 تا چیز مختلف اشاره کنه: بعد گرافیکی و بعد مکانیکی. یه مفهوم خیلی ساده در ساخت بازی‌ها وجود داره که برای درک این نکته باید بدونید. همه کاراکترها، محیط و وسایل جانبی یک بازی وقتی که داره ساخته میشه یا 2 بعدی ساخته میشه یا 3 بعدی. به عکسای 2 بعدی که توی بازی استفاده میشه میگن اسپرایت، با نوشابه اشتباه گرفته نشود، و به 3 بعدی هاش میگن مدل 3 بعدی یا خلاصش همون مدل. چند تا نرم افزار مختلف وجود داره که باهاش مدل‌های 3 بعدی میسازن. کار راحتی نیست و هنرمند متخصص میخواد. اوکی، همه اینا رو گفتیم که آخرش بگیم چیزی که ما بعد قلمداد میکنیم این نیست. اجزای 2 یا 3 بعدی فقط نشان دهنده بعد گرافیکی بازی هستن. بعد مکانیکی یه بازی رو آزادی حرکت و درگیری با محیط بازی تعیین میکنه. مثلا تو این بازی کاراکتر ما میتونه فقط به چپ، راست، بالا و پایین حرکت کنه. همه درگیری با مهرهای دیگه هم روی همین صفحه انجام میشه. پس این بازی 2 بعدیه. تو این یکی بازی هم چپ و راست داریم، هم بالا و پایین، هم درون و بیرون. این بازی 3 بعدیه. نکته دقیقاً اینجاست که یه بازی میتونه از اجزای 3 بعدی ساخته شده باشه ولی 2 بعدی باشه، میتونه هم از اجزای 2 بعدی ساخته شده باشه ولی 3 بعدی باشه. با همین منطق بازی میتونه فقط روی خط هم انجام بگیره. اگه تنها درگیری که با محیط و بازی انجام میگیره روی خط باشه، مکانیک این بازی در حقیقت تک بعدیه. ژانرهای مربوط به این بخش 2 بعدی و 3 بعدی هستن. بازی 1 بعدی انقدر کمه که کسی برای ژانر تعریف نکرده. ولی یه ژانر بعدی دیگه هم وجود داره که ما هنوز راجبش حرف نزدیم. ببینید حرکت در 2 بعد روی یه صفحه است دیگه، درسته؟ خب حالا چی میشه اگه این صفحه رو بگیریم و یه خورده دلاش کنیم؟ یعنی صرفاً به خود صفحه قوس بدیم. میشه سرش بحث کنیم که این 2 بعدیه یا 3 بعدی، یا اینکه میشه اسم متعارف برای این مدل تصویر رو قبول کنیم و گیر ندیم: 2.5 بعدی. البته یه تعریف دیگه برای بازی‌های 2.5 بعدی، محیط 3 بعدی و حرکت 2 بعدی هم هست.
مثل خیلی از تعریف‌های ژانرایی که بهشون میرسیم، سر تعریف 2.5 بعد هم اختلاف نظر هست. در هر صورت بدونید 2.5 بعدی هم وجود داره و معمولاً بازی‌هاش این شکلی‌ان. دوربین بازی. زاویه دید بازیکن نسبت به اتفاقاتی که میفته یکی از مهمترین پارامترهای تجربه یک بازیکن از بازیه و اینکه بازیکن چطوری دنیای یک بازی رو میبینه مأموریت توصیف کردن این گروه از ژانرهاست. زاویه دوربین بازی‌ها تنوع خیلی زیادی نداره، بنابراین خوشبختانه احتمالاً میتونم شما رو با همه اعضای این گروه از ژانرها آشنا کنم. تو بازی‌های سه بعدی خیلی وقتا دوربین جای چشم یا کله کاراکتری که کنترل می‌کنید قرار گرفته که به این مدل بازی‌ها میگن بازی‌های اول شخص یا فرست پرسن. تو این مدل بعضی وقتا اصلاً بقیه بدن کاراکتر کلاً دیده نمیشه یا فقط یه دست ازش دیده میشه. اگه دوربین عوض جای کله کاراکتر بازی پشت سر یا کنار شونه کاراکتر بازی باشه بهش میگیم سوم شخص یا third person. تو این مدل بازی‌ها کاراکتری که کنترل می‌کنیم خیلی بیشتر از فقط یه دست یا یه اسلحه تو صف حضور داره. بعضی بازی‌ها این اختیار رو به ما میدن که دوربین رو بین دو حالت اول شخص و سوم شخص جابجا کنیم. چون تو بازی‌های سوم شخص ممکنه کاراکترمون زیادی صفحه رو اشغال کنه، ولی دوربین اول شخص هم به خاطر تحرک زیاد بعضی وقتا باعث میشه بازیکن‌ها سردرد بگیرن یا حالشون بد بشه. یه حالت رایج دیگه اینه که دوربین رو یه جا کار میذارن و هر از گاهی مکانش رو عوض میکنن. به این حالت دوربین ثابت میگیم. تو این مدل بازی‌ها دوربین یا اصلا حرکت نمیکنه یا فقط زاویه‌اش تغییر میکنه تا کاراکتر بازی رو دنبال کنه. شاید هم روی مسیر از پیش تعیین شده حرکت کنه. در هر صورت تو این حالت بازیکن مستقیما دوربین رو کنترل نمیکنه. درست برعکس این مدل دوربین و حالت چهارمی که خیلی کمتر پیش میاد، بازیایی هستند که توش دوربین بازی کاملا توسط خود بازیکن کنترل میشه. یعنی تو فضای سه بعدی از هر طرفی که بخوایم میتونیم حرکتش بدیم. به این حالت میگیم دوربین آزاد. بعضی بازی‌های مدیریتی یا اونایی که اجازه میدن با خود محیط بازی کنیم از این شکل هستن. دوستان عزیزی که میخواید بپرسید چرا دوم شخص نداریم، شاید فکر میکنید که دارید مسخرگی میکنید، ولی دوم شخص هم داریم. فقط خیلی نادره. بازی دوم شخصی که من کردم اسمش هست Trover Saves the Universe. اگه از طرفدارای سریال ریک و مورتی هستید احتمالش هست با این بازی حال کنید، چون خالق اصلیش و صدا پیشه یه خروار از صداهای نقشای اصلی بازی جاستین رویلنده که صداهای هم ریک هم مورتی رو در میاره. توی این بازی دوربین رو کله یه کاراکتر هست، به صورتی که نشون میده واقعا کاراکتر شما تو بازی وجود داره و حتی یه دسته هم تو بازی دستشه، ولی کاراکتری که کنترلش میکنید یه نفر دیگه است. یعنی هم کاراکتر شما تو بازی هست و هم کاراکتری که کنترلش میکنید. جالبه نه؟ این از سه بعدی‌ها. بازی‌های دو بعدی قدیمی یا کلاسیک اکثرا دوربینشون از کنار دنیای بازی رو نشون میداد و در حقیقت مثل این میمونه که دنیاشون رو برای ما یه برش زدن. به این ژانر از بازی‌ها میگن ساید اسکرولر یا من ترجمه میکنم پیمایشگر از کنار. در چند سال اخیر سیکلای نوستالژی 20 تا 30 ساله این سبک بازی‌ها رو به شدت پر رونق کرده. زاویه دوربین بازی‌های استراتژیکی معمولاً از بالا به پایینه. نسبت دوربین با صفحه میتونه اینجوری باشه که جهت نگاه دوربین درست عمود بر صفحه باشه. میتونه یه خورده زاویه داشته باشه به طوری که داری از بالا میبینی ولی یه خورده از بغل هم هست. میتونه کلا زاویه دوربین حدود 45 درجه باشه که خیلی وقتا خود صفحه رو هم 45 درجه میچرخونن و به این زاویه دید میگن ایزومتریک. در این حالت هم بالای کله یک کاراکتر رو میبینید هم بغلشو. بعضی وقتا زمین و محیط رو از بالا میبینید ولی کاراکترها رو از بغل میبینید که فیزیکش در واقعیت غیر ممکنه، ولی تو بازی‌ها ما از اول هم با واقعیت زیاد سر و کار نداریم. بنابراین خیلی وقتا اصلا بهش فکرم نمی‌کنیم. تو بعضی بازی‌ها ما اصلا هیچ کاراکتری رو کنترل نمی‌کنیم. بنابراین حرکتی وجود نداره که دوربین لازم باشه. این مدل بازی‌ها دوربین ندارن. کاملا در فضای منوها پیش میرن و معمولا هم کاملا با اعداد و ارقام ماجرا رو اداره میکنن. بعضی وقتا دوربین و فضای بازی یه دوربین واقعی و دنیای واقعیه. یعنی کل یا یه بخشی از اتفاقات داستان بازی رو بازیگرای واقعی بازی کردن و ضبط شده. به این سبک از بازی‌ها میگن فول موشن ویدیو یا به صورت خلاصه FMV. این عبارت اشاره به این داره که تصاویر بازی ضبط شدن، نه اینکه یه سری عکس تبدیل به انیمیشن شده باشن. دهه 80 و 90 یه خروار از بازی‌های این سبکی تولید میشد، ولی یه جورایی از مد افتاده و سالهای اخیر خیلی طرفدار نداشتن. مشکل اصلی اینا اینه که اگه با کیفیت بالا بخوای از این مدل بازی‌ها بسازی، حجمشون خیلی زیاد میشه و البته بازیگر خوبم گرونه. سبک هنری بازی. یه سری از ژانرها بازی‌ها رو از نظر سبک هنری تصاویرشون توصیف میکنن. مثلا خیلی از بازی‌های شرکت‌های بزرگ امروزی سعی میکنن بازی‌هاشون خیلی طبیعی باشه، ولی خیلی از استودیوهای دیگه اصلا یه همچین برنامه‌ای ندارن. ژانر ریالیستیک اشاره به سبک هنری بازی‌هایی داره که سازنده‌هاش سعی کردن کاراکترها و محیط بازی تا جایی که ممکنه طبیعی باشن.
گرافیک بازی‌های این سبک معمولاً سه‌بعدیه و مدل‌ها و ابزار صحنه به طبیعی‌ترین شکل ممکنه ساخته شدن. البته با توجه به تکنولوژی زمان ساخت بازی. درست نقطه مقابل این سبک و انتخاب هنری، بازی‌های کاملاً کارتونی گرافیک دوبعدی هستن که کیفیت تصاویر یا براشون مهم نبوده یا از قصد که کیفیت تصویر پایین در نظر گرفته شده. یه چیزی که الان سبک هنری به حساب میاد ولی قدیما چاره‌ای جز استفاده ازش نبود، گرافیک 8 بیتیه. من میتونم یه ویدیوی کامل راجع به بازی‌های 8 بیتی و کلاً رنگ در ویدیو گیم‌ها بسازم و اگه به اندازه کافی درخواست براش وجود داشته باشه این کارو میکنم. ولی خیلی خلاصه و تا جایی که به بحث ژانر مربوط میشه اینه که وقتی میگن گرافیک یه بازی 8 بیتیه یعنی این شکلی پیکسل توری تصویر و هر پیکسل یه رنگ ثابت داره. به طور کلی به بازی‌های قدیمی این مدلی پیکسلیتد هم میگن. این مدل بازی‌ها الان به خاطر نوستالژی همسن و سالای من خیلی زیادن و خیلی هم حال میدن. همونطوری که گفته شد بعضی وقتا سازنده از عمد بازی رو شبیه کارتون درست میکنه. اینکه تصویر یه بازی از عمد کارتونی باشه و تا حد ممکن جدی نباشه در کمال تعجب باعث طول عمر بازی میشه. یعنی بازی دیرتر قدیمی به نظر میاد. مثالاش هم خیلی زیادن. شناخته شده ترین کاراکترهای بازی تو کل دنیا به شدت کارتونی هن. کلاً همه مدل تصویرنگاری تو بازی‌ها وجود داره. مثلا سبک هنری انتزاعی تو بازی‌هایی که خیلی موهومی و عجیب غریب ساخته شدن حاضره. حتی بازی از ژانر انیمیشن خمیری یا کلیمیشن هم داریم. محیط بازی نورهود از جنس گل ساخته شده و انیمیشنش هم استاپ موشنه. استاپ موشن یعنی هر تکونی که کاراکتر رو دادن یه عکس ازش گرفتن تا این انیمیشن رو درست کنن. بعضی وقتا سبک هنری بازی با توجه به داستان، جو و یا محل اتفاق افتادن بازی هماهنگ با محیط انتخاب میشه. مثلا داستان این بازی که اسمش از بروتال لجندز راجع به موسیقی متاله و بنابراین محیط و جو بازی هم شدیداً متاله. این یکی بازی اسمش از اپاتیان در یونان و باستان اتفاق میفته و سبک هنریش رو مثل نقاشی‌های روی کوزه‌های یونانی باستان انتخاب کردن. این یکی بازی گواکامله نام داره و در مکزیک اتفاق میفته. پس گرافیکش رو به سبک هنری مکزیکی ساختن. این بازی رو کمپانی لگو برای اینکه بیشتر فروش کنه ساخته، بنابراین همه چیز توش از جنس لگوه. و البته بیشتر صور قبیحه هم در ژاپن اتفاق میفته و بنابراین بازی‌های انسان‌های تشنه لب هم همه به سبک انیمه هستن. ژانر تصویری بازیایی که یه سبک هنری خاص دارن استایلایزد یا سبکواره. انتخاب این سبک‌ها معمولاً به خودی خود دلیلی داشته و برای انتقال یه حس خاصی بوده. برای اینکه ما هم عقب نمونیم، این بازی بسیار سبکوار شده اسمش هست انگاره. ساخت مهدی بهرامی که اگه اشتباه نکنم از مردم شریف اصفهان هستن و کارشون هم خیلی درسته. یه ویژگی ظاهری دیگه هم تو بازی‌ها هست که ما راجبش هنوز هیچ حرفی نزدیم و اونم صدای بازی‌هاست. مسئله اینه که صدا ژانرهای خودش رو از نظر موزیک شناسی داره و مشخصاً به استفاده ازش تو بازی خیلی ربطی نداره. یعنی من هیچ ژانر صدایی که مختص به بازی‌ها باشه رو نمیشناسم. ولی موسیقی یه بازی میتونه مثلا پاپ، راک، محلی یا هر چیز دیگه‌ای باشه. البته اینکه ژانری برای موسیقی تو بازی‌ها وجود نداره چیزی از ارزش‌های موسیقی خوب تو بازی کم نمی‌کنه. همه آهنگایی که پس زمینه این ویدیو شنیدید از بازی‌ها اومدن. یه موسیقی خوب در ایجاد جو مناسب بسیار موثره. خب حالا که همه ژانرهای ظاهری رو مرور کردیم بیایید با هم تمرین کنیم. من چند تا بازی نشونتون میدم، شما هم هر بار ویدیو رو پاز کنید و براش 3 تا ژانر ظاهری هر کدوم از یکی از دسته‌بندیایی که گفتیم پیدا کنید. بعد من جواب خودم رو میگم. خب برو که رفتیم. مثال اول کنترا. پاز کنید لطفاً. اینم از جواب من. دو بعدی، هم گرافیکی هم مکانیکی، ساید اسکرولر یا پیمایشگر از کنار، سبک هنری پیکسلی یا همون 8 بیت. مثال بعد A Hat in Time. پاز بفرمایید. جواب من 3 بعدی، دوربین سوم شخص و سبک هنریش کارتونیه. مثال بعد این بازی شرلوک هولمز که باهاش ویدیو رو شروع کردیم. پاز بفرمایید. جواب من 3 بعدی، دوربین رو میتونیم بین حالت اول شخص و ثابت جابجا کنیم و سبک هنریش ریالیستیکه. همونطوری که گفتم ریالیستیک به تکنولوژی زمان خودش. مثال آخر این بازی اسمش از گریم فاندانگو. ویدیو رو پاز کنید. خب بگم بازی 3 بعدیه، هم مکانیکی هم گرافیکی، دوربین بازی ثابت یه گوشه قرار میگیره و سبک هنری بازی کارتونی و به شکل سنتی مکزیکیه. خب خسته نباشید. کلی اسم ژانر جدید این دفعه یاد گرفتیم و امیدوارم که موفق شده باشم که خیلی از ژانرهای ظاهری بازی‌ها رو بهتون معرفی کنم. احتمالش هست که یه چیزایی رو عقلم انداخته باشم. شما بزرگواری خودتون ببخشید. در ویدیوی بعد ژانرهای مکانیکی رو بررسی خواهیم کرد. بیایید که قسمت بعد احتمالاً از همه پروپیمون‌تر خواهد بود. خب فعلا تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.